سلامی ز من جان ز تن کرده کوچ، به کرد و لر و آذری و بلوچ. سلامم به مرد و زن قوم پارس، به سوی خلیج چو همیشه فارس. پسر را سلامی به ایران پدر، همان کوست در انتظار پسر. سلامم به شاهنشه تاجدار، به آن مرد والای خدمتگزار. همان کو که همواره می داشت بیش، وطن را گرامی تر از جان خویش. بران مادر داغ بر دل دوبار، بران بانوی همچو کوه استوار. بران پاره دیگر از جان و تن، به تنها امید نجات وطن. به خواهر فرهناز دل سوخته، به دل بارها آتش افروخته. سلامم به آن ماهی دور از آب، به آن سنبل درد و رنج و عذاب. به لیلا، به آن نازنین راه دور، به آن خواهر خفته در خاک گور. خداوند ایران گواه من است، خداوند ایران گواه من است، همو شاهد اشک و آه من است. که چندیست بس خاطر آزردم، ز درد وطن بارها مردم. ز درد وطن بارها مردم. چنان آتش افتاده بر خرمنم، چنان شعله ورگشته روح و تنم. که داند کز این درد دیرینم، چه آتش فشانی است در سینم. ز یک سو پریشانی مادرم، ز سوی دگر غصه خواهرم. به آتش فرو رفتن میهنم، پریشانی و رنج هم میهنم. چون سرزمین بارگاه من است، سراسر همه زادگاه من است. گل مام میهن چو بوییدم، ز پستان او شیر نوشیدم. چو دیدار میهن مرا آرزوست، دلم سخت تنگ است و بیمار اوست. مرا آنچه میخواهمش آن کنید، صمیمانه تقدیم ایران کنید. صمیمانه تقدیم ایران کنید. به آتش سپارید پا تا سرم، بسوزید سر تا به پا پیکرم. بریزید خاکسترم بی امان، بریزید خاکسترم بی امان به امواج دریای مازندران. که آن خطه بی شبهه حد من است، سرای رضا شاه جد من است. چو هر موج را بوسه باران کنم، بیارزد که جان خود
ارزان کنم. گر این شام تاریک و گرداب و باد، گر این شام تاریک و گرداب و باد شود مرگ من باعث اتحاد، بدانید جاوید و پایندم، نه امروز بل تا ابد زنده، نه امروز بل تا ابد زنده.